در دو رنج در افغانستان مخصوصا برای زنان و دختران بسیار وحشتناکه و طبیعتا روشنه که نه فقط این قانون اخیر امر به معروف و نهی از منکر بلکه قوانین بعدی که حتی زنان رو منع میکنه از خواندن قرآن و صحبت کردن در اماکن عمومی، این باعث میشه که زنها بیشتر و بیشتر از اشتغال و از آموزش محروم بشن و این باریست که روی وجدان ما سنگینی میکنه. من ماه گذشته شرکت کردیم در نشستی که به اتفاق کانادایی ها، بعضی از شما شاید بدونید من رئیس یکی از رؤسای گروه دوستان زنان افغانستان اینجا در نیویورک هستیم و اینجا در نیویورک یک نشست خیلی خوبی داشتیم با شرکت ملاله و تعدادی از اکتیویست‌ها فعالان حقوق زنان در افغانستان. طبیعتاً متاسفانه حاشیه مانور ما خیلی محدوده. باید ادامه بدیم به حمایت از مردم افغانستان و داریم تلاش می‌کنیم که تا جایی که ممکن باشه از زنان استفاده کنیم برای تحویل کمک‌های انسان دوستانه سازمان ملل، ولی از سوی دیگر نمی‌خوایم که سازش کنیم با طالبان بر سر محدودیت‌هایی که ایجاد کردن در مورد زنان و دختران. طبعاً مدیریت این قضیه خیلی دشواره.